همیشه ویدیومو توی شب میگرفتم، ولی امروز هوا خیلی خوب بود و گفتم که توی روز بگیرم. سلام، امیدوارم که حالتون خوب باشه. امروز میخوایم این عکس رو تبدیل کنیم به این عکس. تا آخر این ویدیو با من همراه باشید که این ادیت رو بهتون یاد بدم. قبل از آموزش لطفا این ویدیو رو لایک کنید، اگه دوست داشتید کامنت بذارید و لطفا این کانال یوتیوب من رو سابسکرایب بکنید. بریم برای آموزش.
خب این ویدیو هم تموم شد. امیدوارم از این ویدیو خوشتون اومده باشه. اگه این ویدیو رو دوست داشتید لطفاً لایک کنید، در مورد این ویدیو نظر بدید و لطفاً کانال یوتیوب رو سابسکرایب بکنید. تا ویدیو بعد، خداحافظ.